در صفحه 246 این کتاب غیبت شیخ طوسی رحمه الله، اینجا داستان محمد ابن احمد انصاری است که میگوید که مرا عده‌ای از مردم فرستاد نزد امام حسن عسکری علیه السلام برای یک امری. خب وقتی که رفتم گفتم که من از ایشان میپرسم آیا کسی که عقیدش مانند من شیعی اثنا عشری نباشد او وارد بهشت میشود یا نمیشود؟ وقتی که بر او وارد شدم دیدم که بسیار یک لباس، امام حسن عسکری علیه السلام لباس سفید بسیار قشنگ پوشیده. در دل خودم گفتم که ایشان حجت خداست، به ما میگه که بله برای برادران دینیتان مواسات بکنید، ایثار بکنید، با اونها هم بدید، خودش ببین چه لباس قشنگی پوشیده. در دلم این حرف گشت. تبسم کردن به من. ایشان تبسمی فرمودن، گفتن یا کامل و حسر عن ذراعی، گفتن نگاه بکن ای کامل، و آستینا را بالا زدن. آستینا را بالا زدن، فاذا مسح اسود و خشن علی جلده. من دیدم که در زیر لباس زیبا، زیر لباس اون یک لباسیه کرباسی کهنه خشن. فرمود که این لباس زیر که این از برای خداست، این لباس ظاهری این از برای مردم، از برای زینت و از برای این که آدم بین مردم باید لباس خوب بپوشد. بله بله. و بعد فسلمت و جلست، بعد من اونجا نشستم. بله اونجا یک دروازه‌ای بود، روی اون دروازه یک پرده‌ای بود. از اون فجاءت الريح فكشفت طرفه، بادی وزید اون پرده کنار رفت. فاذا انا بفتن كانه فلقه قمر من ابناء 4 سنين او مثلها. این باد که نسیم آمد، بادی آمد این پرده را کنار زد، دیدم اون بر پرده اون طرف در داخل اتاق یک طفل نشسته، 4 ساله، این چنین 4 ساله، حوالی 4 سال، مانند پاره ماه، این قدر خوشگله. اون بله اون طفل به من گفت یا کامل ابن ابراهیم، شعررت من ذلك والهمت ان قلت لبیک یا سیدی. اون طفل به من گفت که ای کامل ابن ابراهیم، یک بار اون که اسم مرا برد من بدنم لرزید، یک بار خود به خود به زبانم جاری شد که ای سید من بفرمایید. فرمود که آیا تو آمده ای که بپرسی از ولی خدا، از پدر من بپرسی که هر کسی که عقیدش مثل تو نباشد وارد بهشت نمی شود؟ گفتم آره به خدا عقیده من سوال من همینه. فرمود اذن والله یقل داخلها، اگر امین عقیده باشد پس در بهشت بسیار انسانای کمی می رود. والله انه لا يدخلها قوم يقال لهم الحقیه، و خدا قسم یک قومی در وارد بهشت می شود که به اونها حقیه می گوید. پرسیدم که اونها کی هستند؟ فرمود قومهم من حبهم لعلی یحلفون بحقه ولا یذرون ما حقه و فضله. اونها یک قومی هستند ساده بیچاره، امام علی علیه السلام را دوست دارن، بسیار دوست دارن و میدونن که بسیار عظیمه، اما اون امام بر حق اینا را اصلا سرشان نشده، اینا وارد بهشت میشوند. قسم به امام علی علیه السلام میخورن، به خاطر همین به او حقیه میگوین، به حق علی علیه السلام قسم میخورن، اما فضیلت امام علی علیه السلام را نمیشناسند. پس در احادیث ما خیلی زیاده عزیزان کسانی هستند مستضعف در دین خدا، حقاید حق را نمیدانند، اونها وارد بهشت میشوند، خب اینا قبلا براتون سخنرانی زیاد کردم در این مسئله. خیلی خوب. بعد از من پرسیدن که شما آمدی که درباره غلات از پدرم بپرسی. گفتم بله. گفتن غلات دروغ میگویند، ما خداوند متعال خلق و رزق را به ما نسپرده، اما اینه که ما قلوب ما ظرف مشیت الهیه، قلوب ما ظرف مشیت الهیه، یعنی هر چی که خدا بخواد ما همان را میخواهیم. اینه، نه این که ما خلق و رزق با ما باشد. اونا دروغ میگویند. بعد پرده دوباره به حال خودش برگشت. امام حسن عسکری علیه السلام فرمود که حجت بعد از من را دیدی، امام زمان علیه السلام را دیدی، فرزندم را دیدی، سوالاتت را جوابش را گرفتی، و من از اونجا بلند شدم و رفتم. دیگر بعد از اون من امام زمان علیه السلام را ندیدم. خب این کتاب
اعلام الورا به اعلام الهدا نوشته مرحوم طبرسی رحمه الله، چاپ نجف اشرف. در اینجا در باره معجزات حضرت امام عسکری علیه السلام این روایت را ایشان اینجا فرموده از یک کسی است از اولاد بنی عباس، از اولاد عبدالله ابن عباس. او میگوید یک روزی من رفتم در سر راه امام حسن عسکری علیه السلام نشستم. خب و من خودم پول داشتم، پولم را گرفته بودم داخل یک کیسه گذاشته بودم، در یک جای دفن کرده بودم. 200 دینار داشتم، اون را داخل کیسه گذاشتم، یک جای دفن کردم در خانه‌ام. سر راه امام حسن عسکری علیه السلام نشستم، ایشان از اینجا میگذره. وقتی که ایشان آمدن و بلند شدم، یک بار قسم خوردم که من پول ندارم. من آدم فقیریم، غذا هم ندارم، نان شب هم ندارم، شما یک کمکی بکنید. امام عسکری علیه السلام به من نگاه کردن، گفتن با تحلف بالله کاذبا، با خدا قسم دروغ میخوری، قسم دروغ به یاد میکنی و تو 200 درهم داری و او را رفتی دفن کردی. اما من این حرف را نمیگم به خاطر اینکه من نمیخوام به تو پولی عطا بکنم، بله، اما قسم دروغ نباید بخوری. با خادم خود گفتن خادم هر چی پول داری بین بده. خادم به من کیسه عطا کرد که داخل کیسه 100 دینار بود. 100 دینار، هر دینار 4 گرمه و 100 دینار میشه ما بله خود حسابی نیم کیلو طلا به من عطا کرد. 450 گرم طلا میشه. بعد به من فرمودن اون دینارهای رام که دفن کردی اون با اونا خیلی احتیاج پیدا میکنی اما پیداش نمیکنی. خب من پول امام علیه السلام را گرفتم. یک وقتی شد که بسیار من مضطر شدم، رفتم گفتم خب بریم اون پولای را که دفن کردیم اونا را بکشیم. رفتم اونجا داخل خانه اون را کندم، دیدم که پول نیست. معلوم شد که پسرم جای پول را پیدا کرده بوده. پسرم جای پول را پیدا کرده بوده، پسرم پولا را کشیده رفته بود دیگر. پسرم من نتونستم بس پسرم اون پولا را بگیرم، او گریخته بود. خب معجزات دیگر عزیزان من، یک کسی ابو هاشم اسمش، این ابو هاشم میگوید که ما با حضرت امام حسن عسکری علیه السلام یک جای در سال 258 2 سال قبل از شهادت ایشان زندانی بودیم. خلیفه وقت ما را زندانی کرده بود. اون کسی هم که متولی زندان بود اسم او صالح ابن وصیف بود. ما چندین نفر اونجا زندان بودیم. بعد از این ما اول زندان بودیم، بعد امام عسکری علیه السلام را بعداً آوردن. یک وقتی ایشان آوردن در اونجا در کنار ما یک کسی بود از قبیله جمح. از قبیله چی؟ از قبیله بنی جمح. اینا هم از قریشیان. او به دروغ میگفت که من علوی هستم فلانم، اما علوی نبود. خب این یارو هم با ما در زندان بود. حضرت امام عسکری علیه السلام فرمود که از این شخص احتیاط بکنید و این شخص در بین اساسش اونجا یک گزارش نوشته که به پادشاه بنویسد که حرفای شما درباره شما جاسوسی میکنه این شخص. خب یکی از ما بلند شد در رفت در بین اساسش اونجا گشت، پیدا کرد که اونجا خوب یک گزارش نوشته. بله بود اونجا حرفای دروغ درباره ما زیاد نوشته که فلانی این کاره فلانی این کاره. در زندان خلاصه برای همگی ما یک پرونده درست کرده بود اون شخص. و ایشان میگوید که حضرت امام عسکری علیه السلام هر روز در زندان روزه میگرفتن و روزه که میگرفتن بله هر روز از خانه ایشان برایشان افطار می آوردن. غلام ایشان برایشان از منزل ایشان در زندان افطاری می آورد. وقت افطار که میشد همه ما را دعوت میکرد. ما هم با ایشان روزه میگرفتیم، همه مردم را دعوت میکردن که بیاید افطار بکنید. همگی از غذایشان میخوردیم، افطار میکرد. ایشان میگوید یک روزی من حالم خوب نبود، رفتم در یک زندان، یک اتاق دیگر رفتم، اونجا یک کمی نان خوردم، نان خوش، نان و آبینا خوردم چون حالم خوب نبود. آمدم نشستم، کسی هم نمیدانه که من روزم را خوردم. امام علیه السلام من را دید، تبسمی فرمودند و بله امام علیه السلام را دید، به غلام خود گفت که غلام برو غذا بیار که ایشان غذا بخوره. من ایشان روزه‌اش خورده، روزه نداره. من تبسمی کردم. گفت فرمود چرا میخندی؟
هر هنگامی که شما خواستی بدنت قدرت نداشت گوشت بخور، گوشت بخور. نان تنها، نان و آب اینا این قدرتی نداره. خب من از نان ایشان خوردم و بعد فرمود که کسی که به خاطر ناتوانی نمیتواند روزه بگیرد، فرمود تا 3 روز نباید روزه بگیره، تا 3 روز، چون این قدرت بدن در 1 روز بر نمیگرده. 3 روز روزه نگیره، غذا بخورد تا قدرتش برگرده تا بتونه روزه بگیره. خب اون روز آخر که قرار بود ایشان آزاد بشود از زندان، غلام ایشان گفت، به ایشان عرض کرد که برم افطاری را بیارم امروز دیگر انشالله از منزل. امام علیه السلام گفت بیاور، اما ما شاید این افطاری را نخوریم. بله، بعد اون غلام افطاری را آورد و عصری امام علیه السلام آزاد شد و افطاری را با ما داد که شما بخورید، ما میریم منزل خود. این از معجزاتشان خیلی زیاده در کتب معجزات امام عسکری علیه السلام.